خب آقای محمدی، ما تمام خاطرات شما رو و همکارانتون رو شنیدیم، ولی من یه چیزی یادم اومد که اصلا از کسی نپرسیدیم. آیا تو این عملیاتتون خاطرات شیرین هم هست؟ همش نمیشه تلخ باشه که. بله دقیقاً، ما خاطرات شیرین هم داشتیم. اتفاقا یکی از همکاران مرکز فرماندهی به من گفتش که یه خانمی تماس گرفت و گفت الو 125. سلام بفرمایید. بله آقا تو خدا به داد برسید آقا. این مشکلتون چیه خانم؟ خونسرد باشید بفرمایید مشکلتون رو. آقا من آقا چه دیگه خونسرد باشم آقا؟ خونه من به داغون شده. این ماره که همه دوبارش دیگه این ماره بزرگه اومده خونه من اگه بچه‌های منو بخوره. آدرس بفرمایید ماشین بفرستم کمکتون کنن. آقا این چه سوالی میپرسی؟ الان آدرس من اونجا افتاده. بیاین دیگه آقا. شماره‌تون افتاده خانم، آدرس بفرمایید. باشه آدرس ما این جاده تهران میاید. بله. میاید میرسید به این چی میگن میرسید به سمت شهر سمتی. فرمانده ناجی 10 شارجه بازدید میدانی اعزام میشه به موقعیت. آقا من تو این شرایطم شما دارین بیسیم میزنید آقا. خونسردی خود حفظ بکنید. آقا چجوری خونسردی خودم حفظ بکنم آقا؟ این مار اینجا اومده تو خونه من، بچهای من اینجا، اگه دست پای بچهای من بخوره من چقدر بهتره مطمئنی داخل خونه هستش؟ بله آقا شما بفرمایید. آره آقا فقط بفرمایید. مواظب باشید آقا. آقا مار خیلی بزرگه، مواظب باشید دست پای شما رو نخوره آقا. من مطمئنی که داخل خونه هستش. بله بله. ماری که رعایت کردیم کدوم قسمت؟ من رعایت نکردم، بچهای من رعایت کردن، میگن خیلی بزرگه. بله آفرین، کفشاتون هم کندین، آفرین. بعد میگفتن که با کفش میان داخل. بفرمایید آقا بفرمایید. من نمیام، شما برید. اوه آقا مواظب باشید تو رو خدا آقا، شاید مار سمی باشه آقا. دست شما درد نکنه. چقدر شما زحمت کش هستید. آفرین. خب من برید تو. همونجا باشید. آقا مواظب باشید آقا. آقا پیدا کردین آقا. آقا مواظب باشید آقا. من اینجا هستم مواظبم، اگه مار اومد به شما میگم. چی گرفتاری بود؟ سیده ای چی خورگی؟ چی بگو دیگه؟ ها؟ مرض نمیبینی ماشین آتش نشانی رو تو نیومدی؟ من زنگ زدم برادران زحمتکش نیروی آتش نشانی اومد. آها چی بودی زنگ زیر آتش؟ تو مرگی 2 ساعت آفتاب زرد درون بیست بعد زنگ زیر آتش نشانی؟ عزیز من برادر من اون زمان من به تو زنگ زدم آفتاب گلگلیزار بود، تو اینقدر دیر اومدی بارون اومد بچهای من اونا دارن تو چادر بیرون کن برشون شدم. سیده خیلی بدونم تو الان زنگ بزنی آتش نشانی؟ بله اگه مار دیجی مارچی میکنم بفروشم زکات چادری زنگ بزنم خیم شوری 10 کیلو بود گوشت مار بارم مار پیکون بارم. خب بیستم گم شما بر اگه مار بیاد بچهای منو بخوره من چه خاکی بر سر من بریزم؟ بخوری چیزم مگه ما بردیم مگه بدنی چی پولی بجیم زیم؟ تو من زرن بی گوش آقا مار گرفتین آقا بیاین اینم بگیرید یه مار دیگه هم اینجا. الان شما موید. بله الان اونجا هستم مارم دارم میگیره. چه پلکی مار؟ تو عجب آدمی سید آخه تو عجب حالی داری سیده اما داری پول رو بکفتیم با مولا. آقای من اگه برادر من اگه اون مار تو رو میدید یه لقمه چپت میده. چی چپ بکنم مار چپ بکنم مار. وایسا ببین من میگم اگه اونجا پوست اندازی بکنه خونه من کثیف وای تو میشه. پوست اندازی دنیسی اونی چرا وارو چقدر پول بیرون باوریم. اونی چرا وارو دنیسی چقدر چیف. اصلا آقا تو چرا اینقدر خواب بسری؟ لچری باستی لچری گریدی لچری. من میگم اگه یه وقت اونجا اونا مثل آدما دوقلوس قلوزا نیستن که اونا صدقلوزا اگه 100 تا اونجا تخ بکنه من چه خواهی من سرم بریزم. بهتر بو والله بهتر بو بخدا بهتر بو. آقا بیا بیرون بری آقا بیا بیرون مار میشینه بری آقا نخواه آقا آتششان بیا بیرون بری مار میشینه بری آقا آقای آتششان آقای محترم آوریه بیا بره. آقا شما خانم کار آقا خواهشاً خونسردی خود حفظ بکنید. همین مورد همین بود. چی میگی آقا؟ داره علائم حیاتی نداره و کاملا بی خطر است. آقا چی داری میگی آقا؟ این نوه اون آقا برید بگردید آقا برید بگردید. ارزیابی انجام بدید. سیده اللانتی که سیده آقا من نگاه کن آقا پشت پشتیبانی گردید تمام این سوسکای ما میره اونجا. سیده مار تو انا بیدوی من نده بوم کی طرف گفت ببین بچه‌ها گفتن جلوی این آبروی منو نبر. مانی واسه مانی و آقا دست شما درد نکنه حالا یه نیم ساعت دیگه بگردید. من نگاه بکن تو مانی واسه زنگ بزنی میره فقط بچه‌ها گفتن یا آخریه آقا بفرما آقا فقط مواظب باش مطمئنی مرده آقا. آقا تو رو خدا مواظب باشی. باشه من آرامشم حفظ کردم ولی میگن مارا کی نمیکنه من میرم. وای مطمئن باشید
چرا تو کنی سید ما همه بردی آقا میگن مردش فامیلاش میان همه بعدم چی نمیکنن مواظب باشین آقا مواظب باشین از چلی شما عکس نگیره یعنی من خیام بدنم فقط تو انی واسه مرزنگ بزنی من باید من تنین چند کیلو پیاسی بزنی بنام با هم آقا دیگه برین دیگه شما دست شما در نگاه لطف کردین سید کی فقط برام گفتم ما پیتون دیدم ساکت باش بابا آقا شما کفش اونو بگید آقا شما ازش بگیرید کفش اونو بپوشید شما هم کفشتو بپوشید شما مطمئنی دیگه ما رو بزرگ دیگه اونجا نبود کاملا خونه بازی اصلا همه رو نگاه کردی تو مطمئنی یعنی تو آرزو تو واسه گذاشتم شو دیگه متأسفانه داره همینجوری هستش سید من چی بگم سید وای دست شما در یه اصلا من دیوانه آبی حالت دیگه بابا خانم قوامی خانم قوامی بله من رفته بودم تو خاطر نه من بودم من نمیدونم ماجرا معمولا وقتی اینجوری میشه وسط فیلم ها میره توی خاطره که اصلا ما نمیدونیم چیه ولی من اینو میدونم که معمولا من اونجا مثلا یا یکی رو کشتم یا دزدم یا راهزنم یا قاتلم یا گاوم یا شترم یا غازم همه چی خرچنگ اصلا آقا برات نگم برات اینجا نقشتون خوب بود نقش برادرم بودی حالا بعد ایشون دمش گرم برادرش بودم